شکر می‌کنیم به پدر عزیز آسمانی ما به خاطر اینکه روز دیگه هم به ما اجازه داد در حضور قدوسش بتونیم نامش رو پرستش کنیم. باشد که تمامی آن چیزی رو که در عرض امروز و روزهای آینده انجام بدیم همگی برای نام او باشه و برای جلال نام قدوسش باشه. دعایی داشته باشه حضور دارم. ممنونیت به این قدوس آسمانی شکر می‌کنیم به خاطر کار عظیمی که وسیله پسر عیسی مسیح برداشتنی برای من گناهکار انجام داد. حضور قدوستون رو خداوند را می‌طلبیم ای روح قدوس لمس کن دهان و افکار ما همچنین لمس کن عزیزانی که این پیام می‌شنوند تا برای جلال نام خداوند را پیام پخش بشه. ممنونتون در نام مسیح از استفاده. اگه خاطرتون باشه دو سه جلسه است که در رابطه با حضور خداوند داریم صحبت می‌کنیم، حضور پرجلال خداوند صحبت می‌کنیم، جلال خداوند و قدوسیت خداوند صحبت می‌کنیم. هفته گذشته رسیدیم به مرحله‌ای که خداوند به موسی دستوری داد برای ساختن خیمه اجتماعی و طبق اون چیزی که خداوند بهش دستور داده بود عزیزانی که در روح القدس لمس شده بودن اومدن کمک و شروع کردن به ساختن خیمه. با هم دیگه ادامه بدیم مبحث که هفته گذشته داشتیم. قبل از اینکه بخوام ادامه بدم عزیزانی که کتاب مقدس باهاشون هستش لطف کنن کتاب مقدساشون رو بر روی کتاب پیدایش تمرکزمون بر روی کتاب پیدایش قرار بدش. بر روی کتاب پیدایش تمرکز داشته باشیم. ولی آیاتی هست که قبل از اون هم مطالعه. در کلام خداوند دوم تواریخ باب 5 آیه 14 خداوند می‌فرماید و کاهنان به سبب ابر نتوانستند برای خدمت بایستند زیرا که جلال یهوه خانه خدا را پر کرده بود. کاهن‌ها کیا بودن؟ کسایی بودن که انتخاب شده بودن برای این کار، کسایی بودن که خداوند بهشون گفته بودش که چیکار کنید؟ شماها بیایید و قربانی ها رو شما بگذارید، شما بیایید شفاعت بکنید. اما می‌بینید که کاهن‌ها نتونستن برن. چرا؟ دلیلش رو دقیقاً اینجا عنوان می‌کنه. چون جلال کل اونجا رو گرفته بود، جلال خداوند گرفته بود. وقتی که خیمه خداوند برپا شد، نظم الهی هم چی شد؟ برقرار شدش. یعنی هر چیزی سر جای خودش قرار گرفتش. کاهن‌ها سر جای خودشون بودن، خداوند هم که جلالش اونجا بود، پس نظم الهی داشت به ترتیب میرفت جلو. به دلیل اینکه جلال خداوند اونجا رو پر کرده بود، کاهن نتونست بره اونجا. ادامه میدیم هم دیگه. کتاب خروج باب 40 آیات 34 و 35 کلام خداوند ببینیم اینجا باید چه چیزی رو باز می‌کنه. آنگاه ابر خیمه اجتماع را پوشانید و جلال خداوند مسکن را پر ساخت و موسی نتوانست به خیمه اجتماع داخل شود زیرا که ابر بر آن ساکن بود و جلال خداوند مسکن را پر ساخته بود. خب کاهنان نتونستند، موسی نتونست. موسی که دوست خداوند نامیده شده بود، موسی که رفتش و ده فرمان گرفت، اینم نتونست چیکار کنه؟ وارد بشه. باز دلیل داره اینجا عنوان می‌کنه جلال خداوند چی شده بود؟ اونجا رو پر کرده بود. فکر کنم دیگه بعد از این دو سه جلسه صحبت می‌کردیم در رابطه با جلال خداوند، روح خداوند به ما این مسئله رو قشنگ رسید بفهمونه که به چه دلیل اشخاص در اونجا نتونستن وارد بشن و جلال خداوند رو چیکار کنن؟ ببینن. به خاطر چی؟ به خاطر اون قدوسیتی که در خداوند و در جلال خداوند بهش اینا نتونستن وارد این پرونده بشن. ظهور و سکونت جلال خدا در میان اسرائیلیا برکات عظیمی رو به همراه خودش داشت. شفاها براشون اومد، هدایا اومد، معجزات اومد. اما یکی از خصوصیات دیگه‌ای که داشتش چی بود؟ در این دعای با هم دیدیم. ابری بودش که روی اونها رو نور شد. ابر جلال خداوند. جلال خداوند گفتیم که مستقیم به اونها تابیده نمی‌شد. از میان ابر داشتش تابیده می‌شد اونها و این ابر سایبانی بود برای این قوم اسرائیل. در روز اینا رو از گرما و از اون تابش مستقیم آفتاب چیکار می‌کرد؟ رهایی میداد و در شب هم
به وسیله شعله‌ای که از اون چشماش دریدش برای اینها روشنایی و گرما. پس این مسئله در کجا اتفاق افتاد؟ در بیابان اتفاق افتادش. کل این مسئله در بیابان. این بیابان رو گوشه ذهنتون داشته باشیم. باز دوباره برمیگردیم میون صحبتون توی این بیابانه. با این بیابان هنوز کار داریم. خب اینجا جلال خداوند رو ببینید که ظاهر میشه، خیمه درست میشه، نظم الهی هم میاد. لاویان 10 رو هم دیگه نگاه میکنیم. لاویان 10:1. لاویان 10:1 کلام خداوند چی میگه؟ و ناداب و ابیهو پسران هارون. پسران کی؟ پسران کاهن. خب کسایی که باید میرفتن برای قربانی کردن. هر یکی مجمره خود را گرفته، آتش بر آنها نهادند و بخور بر آن گذرانده، آتش غریبی که ایشان را نفرموده بود به حضور خداوند نزدیک آورد. خب جلال خداوند هست، نظم الهی هم هست. اینجا چی میشه؟ بی‌حرمتی شروع میشه. یکی از چیزهایی که بعضی از عزیزان خیلی باهاش دیگه سرسری میرن جلو این هستش که وقتی جلال خداوند در زندگیشون آشکار میشه، خیلی بیش از حد دیگه با خداوند خودمونی میشن دیگه. خیلی با هم دیگه چیز میشن، به قول معروف جیجی واجی میشن. خب یکی از عزیزان گفتش که من میرم کافی شاپ، چیزایی که خودم شنیدم اونجا میشن، میرم کافی شاپ، 2 تا کافی میخرم، یکیشو میذارم واسه مسیح، یکیشم واسه خودم میذارم، میشه با هم دیگه میخورم. آتش غریب از چی داره صحبت میکنه؟ از بی احترامی. این کار از شما بعیده، این کار از شما غریبه. یعنی چی؟ من انتظار همچین چیزی از شما ندارم، نباید همچین کاری بکنید. غریب عملیه که از بی‌حرمتی کامل داره صحبت میکنه. اونها نسبت به اون چیزی که خداوند مقرر کرده بود براشون بی توجه، بی احترام و چیکار کردن؟ در نهایت بی‌حرمت کردن خداوند. آتش غریب بردن حضور خداوند. بنابراین اونا با این بی‌حرمتی که کردن، در کل هر چیزی که مقدس بود رو گذاشتن زیر پاشون. و بی‌حرمتی بلافاصله داوری رو با خودش کار کرد آورد. لاویان 10:2 شد خدمتتون. و آتش از حضور خدا به در شده ایشان را بلعید و به حضور خداوند مردند. لاویان 10:2. فرق نمی‌کنه کاهن باشید، کاهن نباشید، رفته باشید بالای کوه دمفرما رو گرفته باشید، نرفته باشید گرفته باشید، زمانی که بی‌حرمتی کنید نسبت به خداوند، داوری در زندگی چی میشه؟ شروع به اومدن خواهد کرد. 500 سال بعد سلیمان پسر داوود پادشاه شروع به ساختن چی کرد؟ معبد کرد. از خیمه اومدش به معبد کرد. شروع به ساختن معبد کرد برای حضور چی؟ حضور خداوند. در اول تواریخ به این آیه میرسیم. اول تواریخ 22 آیات 14 تا 16. و اینک من در تنگی خود 100,000 وزنه طلا، 100,000 وزنه نقره و برنج و آهن انقدر زیادی که به وزن نگیره برای خانه خداوند حاضر کردم و چوب و سنگ نیز مهیا ساختم و تو بر آنها مزید کن و نزد تو عمل بسیارند از سنگ تراشان، سنگبران، نجاران، اشخاص هنرمند برای هر صنعتی. وقتی که داره در رابطه با معبد صحبت می‌کنه توجه کنید که هدایای مختلف هست، اشخاص مختلف هست، هر کدوم از اشخاص هم چی دارن برای خودشون صنعت مختلف دارن. یعنی همه چی رو داره در حضور خداوند چیکار می‌کنه؟ نشون میده. اینطوری نیست که بگه یه نفر یه چیزی رو آورد، تمام صنعت هم در دست یکی بود، تمام قانون هم یکی کرد. پس برخیز و مشغول باش و خداوند همراه تو باد. خب این وسایل معبد رو چیکار میکنه؟ آماده میکنه میاره برای ساختن معبد. در دوم تواریخ 5:1 این معبد کارش تمام میشه. تمامی کاری که سلیمان به جهت خانه خداوند کرده بود تمام شد. معبد تمام شد، ساخته شد. معبد ساخته شد و شروع کرده به پرستش کردن خداوند. دوباره چی شد؟ دوباره بی‌حرمتی اومد. دوباره بی‌حرمتی به حضور خداوند و به کلام خداوند. وقتی که شما در رابطه با جلال خداوند صحبت می‌کنید، در رابطه با
احترام گذاشتن به خداوند صحبت می‌کنید، فراموش نکنید که کلام خداوند هم در نظر داشته باشید. به کلام خداوند هم باید احترام گذاشت. عزیزی در یکی از این برنامه‌های تلویزیونی در رابطه با این صحبت کردش که من در باور قبلی که داشتم، قبل از اینکه بخوام چیزی که با گوش خودم شنیدم برنامه رو دیدم، در باور قبلی که داشتم وقتی می‌خواستم دست بزنم به اون کتابی که باور داشتم وضو می‌گرفتم و دست تمیز هم به اون کتاب می‌زدم. بعد داشت تعلیم می‌دادش که اما ما دیگه این چیزا رو قبول نداریم و متاسفانه داشت میگفتش که وقتی من میرم امروز صبح برای نمونه میزنم، امروز صبح برای نمونه من رفتم دستشویی نشستم تو توالت، کلامم بردم با خودم کتاب مقدسم هم کردم، همونجور تو توالت دارم میخونم، دعا داشتم همونجا میکردم. یعنی یه ببین بی‌حرمتی رو تا چه حد میبرید جلو و تعلیم هم میدید. درسته ما بت‌پرست نیستیم، ما کاغذ پرست نیستیم. خب ممکن با کاغذی که این کتاب مقدس درست شده مجلات قرآن درست بشه ازش با جنس این کاغذ. ما داریم احترام به کلام خداوندی که در این کتاب نوشته شده، به اون خداوندی که این کلام رو گفته داریم احترام می‌ذاریم. حالا چه دلیلی داره که شما اومدی در مسیح و میگی در مسیح آزادی است، از این آزادی به این شکل استفاده کنید و میگی که من با خداوندم خیلی راحت هستم. من بشینم که دستشویی کلام خداوندم وا کنم، همونجور بخونم، همونجور دعا کنم. آیا جای دیگه بهتر از اونجا دیگه نیومدی که با خداوند خلوت کنی و احترام بهش بذاری؟ بی‌حرمتی قوم اسرائیل رو برگردیم بهش. قوم اسرائیل دلشون نسبت به اون چیزی که خداوند براشون مقرر کرده بود بی‌توجه بود. میدونستن خداوند چه چیزی رو مقرر کرده، اما دلشون چی بود؟ بی‌توجه بود و به اون هیچ گونه توجهی نمی‌کردن. دوم تواریخ 36 آیه 14 و 16 این بی‌احترامی رو با هم نگاه کنید. و تمامی رؤسای کهنه و قوم خیانت بسیاری موافق همه، یه دفعه دیگه میگم، موافق همه رجاسات امتها ورزیدند و خانه خداوند را که آن را در اورشلیم تقدیس نموده بودند نجس ساختند. و یهوه خدا به در ایشان به دست رسولان خویش نزد ایشان فرستاد، بلکه صبح زود برخاسته ایشان را ارسال نمود، زیرا که بر قوم خدا بر مسکن خویش شفقت نمود. اما ایشان رسولان خدا را نیز اهانت کرده، کلام ایشان را نیز خوار شمردند، انبیا را نیز استسقا کردند. یعنی ببین به هیچی پابند نیستن. چند هفته پیش بود، یک ماه پیش بودم، برادر ادوین اومده بودن اینجا، از کلام خداوند گفتن، اگر اسم میبرم چون میدونم برادر ادوین برادر نیستش که بخواد مشکل ناراحتی در دلش داشته باشه از کسی. بعد معمولا دیدی که بعد از جلسات که میشه اشخاصی که موافق هم مخالف هستن معمولا به من زنگ میزنن یا من با بعضی از عزیزان اکثرا صحبت میکنم، کمبود چیزی بوده تو جلسات. برادر ادوین خدا برکتش بده، داشت اینجا مدت‌ها صحبت می‌کرد در رابطه با کلام خدا. یکی از عزیزان به من زنگ زده فرداش میگه که برادر عزیزان شما فکر نمی‌کنید که خیلی دیگه بیش از حد خودتون رو شما و برادر ادوین رو عزیزای دیگه خودتون رو بالا گرفتید و فکر کنید شما رسالت دارید مثل اینکه بخواید پیام خدا رو برسونید به دیگران. ما خودمون بلدیم پیام خدا رو دریافت کنیم. شما بهتره بچسبونید به زندگی‌های خودتون. از اوقات هستش که آدم واقعا دهنش بسته میشه که چی بگیم به این عزیزان، چجور با این عزیزان صحبت میکنه. 3 مورد رو با هم دیگه نگاه کردیم توی جلسه رو داشتیم. در باغ عدن دیدیم چی شد، در خیمه دیدیم، در هیکل. در هر 3 مورد داوری سخت اومد به طرف ما. مهمترین مسئله چی بود؟ مهمترین مسئله این بودش که اشخاصی که در رابطه نزدیک با خداوند بودن
جلال خداوند رو در نظر نگرفتن. این داوری‌هایی که با هم دیگه صحبتشو کردیم از کلام خداوند برای کسایی نبودش که فقط کلام رو شنیدن. تمامی اینها کسایی بودن که با خداوند داشتن راه می‌رفتن، با خداوند تجربه زندگی کردن داشتن. ما نمیتونیم انتظار داشته باشیم که بی‌حرمتی کنیم اما اجازه ورود به حضور خداوند داشته باشیم. مرز میان تعلیم درست و تعلیم نادرست اغلب نادیدنی شده تو کلیسا و خیلی هم باریکه، به طوری که خیلی راحت اشخاص میتونن تو دام این تعلیم‌های غلط بیفتن. به ظاهر هم اگه نگاه کنید فکر کنید خیلی بی‌ضرر هستش، ضرری به کسی نمی‌رسونه. یکی از تعالیم غلط که وارد کلیسا شده این هست: حالت و طرز برخورد تو در زمانی که میری به حضور خداوند مثلا مطرح است. هر جور دوست داری برو حضور خدا. پا برهنه، گناه کرده، اعتراف نکرده، تو برو ارتباط فقط برقرار کن. بقیه‌اش به خود خداوند. در زمان قدیم در شهری پادشاهی زندگی میکرد و در این شهر دو نقاش زندگی میکردن. یه روز پادشاه مسابقه گذاشت و گفتش که دو تا نقاش رو بیارید و من میخوام از این دو تا نقاش درخواست کنم که بهترین تصویر از من چکار کنه نقاشی. این دو تا نقاش آوردن در اون محلی که پادشاه زندگی میکرد، وسط اون قسمت رو پرده‌ای کشیدن که این دو تا همدیگر رو نبینن. هر دو قرار شد بر روی دیواری که طرف خودشون رو نقاشی بکشن از پادشاه. نقاش اول بلافاصله شروع کرد به نقاشی کشیدن. دومین نقاش چند روزی گذشت و فکر می‌کرد چی بکشه از پادشاه. چیزی به خاطرش نمیاد. بالاخره زمان این رسید که فردا آخرین روز مسابقه هستش و از هر کسی نقاشی خودش رو چیکار کنه تقدیم کنه. در این لحظه به نقاشی دوم چی شد؟ یه فکر کرد و شروع کرد دیواری که قرار روش نقاشی کنه به صورت خیلی عالی تمیزش کرد، رنگ سفیدی به این زد و با روغن چیکار کرد؟ روغن جلال. اینقدر پایین دیوار بهش بازی کرد که دیوار حالتی شد که منعکس کننده صورت طرف، یعنی مثل آینه که بید جلوش باید بیستیم. پرده رو پادشاه اومد بزنه کنار و رفت اول نقاشی شخص اولی بسیار عالی، خیلی قشنگ کشید. مطمئنا تو برنده خودش رفت سراغ دومی که نقاشی خوب بود. نقاشی من این دیوار هست، نقاشی نیستش. چرا؟ پرده شما بزنید کنار نقاشی تازه کنید. وقتی که پرده رو زدن کنار، انعکاس تصویر نقاش اول افتاد توی دیواری که درست کرده بود و نقاشی رو چندین برابر چیکار کرد؟ جذاب‌تر و قابل دیدتر به پادشاه شد. نفر دوم که شد برنده مسابقه شد. ما هرگز نمیتونیم به شکل مسیح بشیم، اما میتونیم زندگی مسیحیانه رو در پیش ببینیم که چهره مسیح همش رو درجه. ما در زندگی مسیحی بعضی وقت سنگ هستیم، به هیچ وجه قابل شکل‌گیری نیستیم، هیچ جور نمیشه شکل بدیم. گاهی اوقات هم اسفنج هستیم، اسفنج هیچ آبی در روش نیست. هر چقدر فشارش بدی وقتی ولش می‌کنی دوباره برمیگرده به اون حالت اولیه اسفنجش. ما نباید سنگ بشیم، نباید اسفنج بشیم. ما باید گل نرم بشیم در دست‌های خداوند که خداوند ما رو در دست‌های خودش شکل بده. در ارمیا باب 18 خداوند رو به یک کوزه‌گر تشبیه می‌کنه. چنان که گل در دست کوزه‌گر است، همچنان ای خاندان اسرائیل در دست من می‌باشید. کوزه‌گری که در اینجا در ازش صحبت می‌کنه با مهارت و ظرافت خاصی داره با گل بازی می‌کنه. به این گل فشار میاره، بعضی جاها هستش با نوازش با این گل رفتار می‌کنه. ولی در هر حالی که با این گل داره بازی می‌کنه، این چرخ کوزه‌گری در حال چرخیدن هست و این دست‌های کوزه‌گر هست که داره با این کوزه چیکار می‌کنه، با این گل داره بازی می‌کنه. اما چند تا آیه که میریم پایین‌تر در ارمیا باب 18 می‌بینیم که کلام خداوند چیز دیگه رو بهمون نشون میده.
اما ظرفی که از گل می‌ساخت در دست کوزه‌گر ضایع شد. پس دوباره ظرف دیگر از آن ساخت به طوری که در نظر کوزه‌گر حسن آمد. در واقع اگر گل حاوی مواد ناخالص باشه، شن و ماسه و چیزا باشه، چیزی که ازش ساخته میشه اون شکل خاص رو به خودش نخواهد بده. ممکنه بریزه، ممکنه کجاکنه داره، ممکنه شفاف داره. پس اون ناخالصیش بیاد بیرون. اما مسئله که مهم هست و باید بهش خیلی توجه کنیم این هستش که کوزه‌گری که در ارمیا داره ازش صحبت میشه گل خراب رو ننداخت بود. گل خراب رو دوباره میگه چیکار کرد؟ نذاشت ضایع شد. دوباره از اون ظرف دیگه ساخت تا در نظرش پسند اومد. اینقدر خداوند با گل وجود من و شما باید بازی بکنه. اجازه باید بدیم که بازی بکنه تا چیزی که خودش میخواد از وجودمون بیاره مورد پسند خودش باشه. آیا به راستی در دست‌های توانای خداوند قرار میدیم تا بذاریم مانند اون کوزه‌گرها شکل بده یا نه؟ آیا میذاریم کلام خداوند شخصیتمون رو شکل بده یا نه؟ ممکنه که از لحاظ روحانی خیلی مسئول شدیم به صدای خدا. شاید هم ناامیدی‌ها و یک جراحات توی زندگی‌هامون اومده. یا شاید اصلا یه عطشی برای شناخت خدا نداریم. اما یادمون نره که کوزه‌گری هست که میتونه ما دوباره شکل بده. قادر به ساختن چیزی هستش که خودش در روز اول برامون در نظر گرفته. کوزه‌گری که اینجا ازش نام برده گفتیم از سنگ و اسفنج چیزی رو نساخت، از یک ساخت. و در این کوزه‌ای که ساخته میشه و از آبی قرار بگیره. اگر این کوزه جنس خاص خودش رو نداشته باشه، آب در خودش را نگه نخواهد داشت. زندگی من و شما در دست کوزه‌گر آسمانی به در ما دوستان هستش. اگر اجازه بدیم که شکل خاصی رو بگیره، اون مقصد آب حیاتی که مسیح به من و شما ارزانی داده در جاری خواهد شد و ما چکار میکنه در زندگی هدایت خواهد کردش. اما برای داشتن این کوزه احتیاج هستش که چی بشه؟ خاکی تهیه بشه، درسته؟ و این خاک باید از کجاش برداشته بشه؟ از بیابان. برمیگرد اون بیابانی که اول صحبت کردیم که گوشه ذهنتون داشته باشه. اون بیابانی که به خداوند حرمتی کرده و باعث چی شد؟ باعث این شدش که مشکلاتی در زندگی شد. این خاک باید از بیابان گرفته بشه. از بیابان وقتی گرفته شد بعد تبدیل میشه به چی؟ به گل. آیا تا به حال از بیابان در زندگیتون عبور کردید؟ آیا به جایی تا به حال رفتید که بی آب و علف و بی امید باشه و احساس کنید که هیچ امیدی، هیچ آینده‌ای در زندگی برای خودتون ندارید؟ کلام خداوند در پیدایش از شخصی داره صحبت میکنه که در این بیابان داشت زندگی میکرد. این شخص مرد بزرگی نبود. نه اشعیا بود، نه دانیال بود، نه پولس بود، نه پتروس بود، نه از رسولا بود، بلکه یه زن عادی بود. اما این زن تونست در این بیابان این تجربه شیرین رو با خداوند داشته باشه. این زن صفات متضادی داشته باشه. از یه طرف خود بزرگی بود، از طرف دیگه مورد ذوق قرار گرفته بود. هم کنیز بود، هم بانو بود. شخصیت مغرور و خودپسند داشت. اما در عین حال آدمی بود حقیقی بود. با اینکه چندان صفات مثبتی در زندگیش نداشت، اما تجربه روحانی بزرگی رو با خدا تونست بگذرونه. اگر در شخصیت هر یک از ما یه همچین تضادهایی هست، این رو بدونید که در بیابان احتیاج هستش که خداوند بیاد از ما گلی درست کنه. احتیاج هستش که تبدیل بشه به کوزه‌ای که ناخالصی نداشته باشه تا آب حیاتی که مسیح من شما بوده در اون بشه جاگزین بشه. با وجود تضادها، با وجود ناامیدی‌ها، یادمون نره که خداوند قادر هستش که تمامی اون رو انجام بده. خداوند تمامی خصوصیات و تمامی ضعف‌های من و شما رو می‌دونه.
پس بیاید با هم دیگه تجربه رمان این عزیز رو یه مروری بکنیم و ببینید که چه چیزی رو میتونیم از کلام خداوند داشته باشیم. پیدایش باب 16 آیات 1 تا 14. پیدایش باب 16 آیات 1 تا 14. و سارا زوجه ابراهیم برای وی فرزندی نیامد و او را کنیزی مصری هاجر نام. پس سارا به ابراهیم گفت اینک خداوند مرا از زاییدن باز داشت، پس به کنیز من درآی، شاید از او بنا شوم. و ابراهیم سخن سارا را قبول کرد و چون 10 سال از اقامت ابراهیم در زمین کنعان سپری شد، سارا زوجه ابراهیم کنیز خود هاجر مصری را برداشته او را به شوهر خود ابراهیم بزنی داد. پس به هاجر درآمد و او حامله شده و چون دید که حامله است خاتونش به نظر وی حبیب شد. و سارا به ابراهیم گفت ظلم بر تو باد، من کنیز خود را با آغوش تو دادم و چون آثار حمل در خود دید در نظر او حقیر شدم. آیه 6 خداوند در میان من و تو داوری کند. ابراهیم به سارا گفت اینک کنیز تو به دست توست، آنچه پسند نظر توست با وی بکن. پس چون سارا با وی بنای سختی نهاد او از نزد وی ببرید. آیه 7 و فرشته خداوند او را نزد چشمه آب در بیابان، یعنی چشمه‌ای که به راه شور است، یافت و گفت ای هاجر کنیز سارا از کجا آمده ای؟ به کجا می روی؟ گفت من از حضور خاتون خود سارا گریختم. فرشته خداوند به وی گفت نزد خاتون خود برگرد. زیر دست او مطیع شد. و فرشته خداوند به وی گفت ذریت تو را بسیار افزون گردانم، بعدی که از کثرت به شمار نیاید. و فرشته خداوند به وی را گفت اینک حامله هستی، پسری خواهی زایید، او را اسماعیل نام خواهی نهاد، زیرا خداوند تظلم تو را شنیده. آیه 12 و او مردی وحشی خواهد بود، دست وی به ضد هر کس و دست هر کس به ضد اوست و پیش روی همه برادران خود ساکن خواهد بود. آیه 13 و او نام خداوند را که با وی تکلم کرد الایل ری خواند، زیرا گفت آیا اینجا نیز به عقب او که مرا می‌بیند نگریستم؟ از این سبب آن چاه را به نام خداوند نامید. اینک در میان قادش و یافت است. بعد از چندین قرن چاه هنوز اونجا هست و هنوز در ازش آب میاد. خب زندگی این عزیز و همدیگه دیگه کجا گیر افتاده؟ توی بیابان. قبل از اینکه بخوام وارد جزئیات بیشترش بشیم، این مطلب کوچیکی هست که پرانتز با هم اینو داشته باشیم. اینجا از زن ابراهیم به نام سارای داره نام برده میشه. بعد از اینکه فرزند وعده به دنیا میاد اسمش میشه ساره. خب بعد از اینکه فیض به وارد زندگیش میشه تبدیل میشه اسمش به ساره. یعنی چی؟ یعنی به شاهزاده. سارا و هاجر نمادی هست از فیض و شریعت. خداوند داره در روبروی همدیگه چیکار کنه؟ قرار بده. تصویری از ناسازگاری میان شریعت و فیض. یعنی هیچ گونه سازگاری میان شریعت و فیض در اینجا نمیتونه شما ببینید. با همدیگه این آیات رو قبل از که ادامه بدیم مطابقت میکنیم با غلاطیان باب 4 آیات 21 به بعد. غلاطیان باب 4 آیات 21 به بعد کلام خدا میگه شما که میخواهید زیر شریعت باشید مرا بگویید آیا شریعت را نمیشنوید؟ زیرا مکتوب است ابراهیم را 2 پسر بود، یکی از کنیز و دیگری از آزاد. لیکن پس کنیز به حسب جنس تولد یافت و پسر آزاد بر حسب وعده. و این عقود به طور مثل گفته شد زیرا که این 2 زن 2 عهد میباشند. یکی از کوه سینا برای بندگی میزاید و آن هاجر است، زیرا که هاجر کوه سیناست در عرب و مطابق است با اورشلیمی که موجود است، زیرا که با فرزندانش در بندگی میباشند. لیکن اورشلیم بالا آزاد است. این آیه رو توجه کنید. لیکن اورشلیم بالا آزاد است که مادر جمیع ما میباشد. دیدیم ما دعا میکنیم میگیم ای پدر آسمانی. خب بعضی فکر میکنن که ما هیچ دیگه نداریم. در اینجا داره از مسیح به عنوان مادر صحبت میکنه. هم پدر داریم هم مادر داریم. از این بوده به عمل نیامدیم ما پدر مادردار هستیم. این آیه رو اگر می‌خواستیم تو منزل دقیقاً بخونیم. غلاطیان باب 4 آیه 21 به بعد در رابطه با فیض و شریعت و
مسکن آسمانیده صحبت. خب برگردیم به هاجر. هاجر در بیابان عبور میکنه، مکانی که بی آب و خشک و خیلی سوزان هستش. بیابون چی میتونه باشه؟ از حالت جغرافیایی بیایم بیرون. تصور روی نذاریم که فقط این حالت جغرافیایی داره نشون میده. بیابون میتونه زمانهایی باشه که به پایین ترین نقطه زندگی از لحاظ ایمانی رسیده. بیابون میتونه جایی باشه که دیگه هیچ گونه امیدی در زندگی فکر میکنی نداری. فکر کنی هیچ دری به روی باز نخواهد شد. تمام در بسته است. هاجر یه همچین جایی گیر کرده. دور و برش نه آبی، نه آبادی، خشک. آبی هم که داشته تمام شده، تشنه دارن همینجوری باز خودشون میرن خانم جلو. از لحاظ روحانی تشنه است، از لحاظ شکمی هم گرسنه است. اینایی که از لحاظ روحانی افت میکنن، وضعیت روحانیشون هم خراب میشه، دیگه همه رقمه میذارن همه چی رو کنار. این بیابون ممکن در زندگی تمام ما باشه و بیاد. هاجر در چنین موقعیتی گیر کرده. زنی بیکس، ناامید، باردارم هست، تنها و بدون هیچ امیدی داره میره این بیابان جلو. یادمون نره مسیح در همین بیابان آزمایش شد. یحیی در همین بیابان راهو برای مسیح آماده کرد. ایلیا در همین بیابان بودش که ناامیدی اومد به سراغش و فرار کرد و آرزوی مرگ کردش. بدونید از این خاموش کرد. از بیابان‌ها نباید ترسید. تو این بیابان هست که خداوند میاد و ما رو چکار میکنه، ملاقات میکنه. در همین انزواها و تنهایی‌ها و در همین ناامیدی هست که خداوند به سراغمون میاد. بیابونی که هاجر در اون قدم گذاشت مسیر کوتاهی نبود. دیگه از کنعان بود تا به مصر، مسیر خیلی زیادی داشت می‌رفتش. شاید توی این بیابان و در این مسیر بیابان هاجر از خودش سوالایی کرد. چرا تو آواره و سرگرم شدم؟ چرا زندگی اینجور شد؟ این یه ذره آبی هم که دارم الان تموم میشه، بعدش من چیکار کنم؟ اون موقع چه خاکی تو سر خودم کنم؟ شده تا حالا خودتون رو اینقدر آواره و بیکس و تنها و ناامید تو زندگی حس میکنید که به چه کنم پی میفتید؟ قدیمی‌ها یه دعایی میکردن واسه بچه‌ها، میگفتن که امیدوارم به چه کنم روزگار گرفتار نشید. این یکی از این چه کنم هاست. اما میبینیم که فرشته خداوند میاد در همین بیابان چه کنم ایشون چیکار کنه؟ ملاقات کنه. همون فرشته‌ای که دانیال ملاقات کرد. در کجا؟ در چالشی. همون فرشته‌ای که به اشعیا نازل شد. همون فرشته‌ای که به سمودها، به داوودها، به پتروسها، به مریم‌ها و دیگر زنان و مردان خداوند آمد و خودش رو نشون داد. این فرشته‌ای که اینجا داره برای صحبت میکنه کلام خداوند اون عیسی مسیح هستش که قبل از تجسم خودش رو ظاهر کرد. در اصطلاح کتاب مقدسی به این حالت میگن تجلی مسیح. اما اینجا خودش رو داره به هاجر در این لحظه ظاهر میکنه. پس هنوز امیدی هست چون داره یه ملاقاتی با هاجر داره. مسئله که خیلی مهم هست، آیاتی که خوندیم با هم دیگه اگر مایل بودید بعدا برید بخونید، ملاقات کجا صورت میگیره؟ ملاقات میگه در نزد چشمه صورت میگیره. بله، در نزد چشمه. تمامی محل خشک رو میذاریم کنار، در نزد یه چشمه‌ای این ملاقات صورت میگیره. چه چشمه‌ای؟ نه آب راکدی بوده، نه آب گندیده‌ای بوده، چشمه‌ای میگه جوشان و خروشان. در بیابانی که فکر می‌کنی هیچ چیزی برای امکان نداره که اتفاق بیفته، اون موقع است که تماس خودتو نباید با آب حیات مسیح زنده قطع کنی، چون همونجا هستش که ملاقات صورت خواهد گرفت. آیا تا به حال فکر کردی که هیچ هویتی نداری؟ اگر هم داری، هویتی که تو داری دیگران هستش که به این هویت رو دارن. فرشته و این خانوم هاجر اینجا با هم دیگه همچین صحبتی رو رد و بدل کرد. فرشته هاجر رو صدا میکنه. چرا اول صداش میکنه؟ و چه جوری صداش میکنه؟ میگه ای هاجر کنیز سارا،
از کجا آمدی به کجا میری. اول به نام صداش میکنه، بعد به هویت صداش میکنه. هویت تو میگه چی از کنیز هستش، تو کنیزی. اما از کجا آمدی به کجا میری، یعنی خودت میدونی داری چی کار میکنی، کجا میخوای بری، برای چی اومدی. آیا فرشته میخواست سرکوف بزنه بهش؟ آیا میخواست بهش بگه تو بی هویتی؟ نه، میخواست اول از هر چیز بهش بگه که من هویت تو رو میدونم، پس خودت هم توجه کنی در چه موقعیتی قرار داری. ممکنه خودت فراموش کردی در چه موقعیتی هستی. موقعیت خودت یه دفعه دیگه نگاه کن کجا قرار داری. میدونم که آزاد نیستی، میدونم که در عمق مشکلات هستی، میدونم محدودیت ها داری، میدونم مشکلات باهات بوده، میدونم باردار هستی، اما گیج و سرگردان نباش. آیا میدونی کجا میخواد برگردی؟ این حقیقت رو فراموش نکنید که خداوند تمامی لحظات زندگی ما رو میدونه و داره امروز از ما سوال میکنه در این بیابانی که گیر کردیم آیا میدونی کجا میخواد برگردیم؟ آیا میدونی با این مشکلات رو میخواد چیکار بکنیم؟ فرشته خداوند در بطن مشکلات با هاجر ملاقات کرد. امروز نیز خداوند زنده عیسی مسیح با ما میتونه در این بیابان زندگی ملاقات داشته باشه. آیا تا به حال صدایی رو از خداوند شنیدی که اون صدا موافق نبوده با اون خواسته دل شما و نتونست اون دگرگونی که شما انتظارش دارید در به وجود بیاره و گفتی که نه این صدای خدا نیستش، من دنبال چیزی دیگه بودم، این صدایی که شنیدم نه صدای خدا بود، من تو بیابون هستم، اون چیزی که من میخوام باید به خدا بده. صحبت یه رد و بدل شد بین هاجر و فرشته رو با هم یه دفعه دیگه بود. اول بهش میگه نزد بانوی خود برگرد. هاجر گیر افتاده تو اونجا، از دست اون زن فرار کرده، بهش میگه برگرد پیش اون. آیا این صدا رو تو زندگیت میشنیدی؟ گفتی که این صدای خداست. بگویی نه، من از مشکلات فرار کردم، برای چی برگردم پیش اون؟ برگردم دوباره من رو تحقیرم کنه، برگردم دوباره با من بدرفتاری کنه. مطلب دوم، مطیع او باش. نگاه کنید چجوری باید بازی میکنه. مطیع او باش. من بودم که بودم نه، من مرورم اجازه نمیده. اولا چون ایماندار نیست، هنوز ساره نشده بود، یادتون داره هنوز ساره است، ساره نشده بود که بشه چه شانسی. اولا چون ایماندار نیست، برای چی من باید از اون اطاعت بکنم؟ نه امکان نداره من برگردم. به جایی که با ایمان وایسی که خدا بهش فرزند وعده رو بده، ببین چه بلایی سر من آورده، من کجا انداخته. سوم، بهش میگی تو حامله هستی، تمام این مشکلات حامله‌ام هستی. خب خودم میدونم حامله، پسری خواهی زایی. یه خبر خوب بالاخره شنید از فرشته. چه خبر خوبی؟ یه پسر خواهی زایی. اسمش را اسماعیل خواهی گذاشت. دوباره من بودم قاطی میکردم. حق انتخاب اسم بچه هم حتی ندارم توی این گرفتاری، توی این مشکلات، توی این بدبختی، توی این بی آبی افتادن. دوباره ادامه میده. وحشی خواهد بود. خبر از این بهتر برای پدر و مادر نخواهد بود که بهت بگم بچه دار میشی، بچه‌ت وحشی خواهد بود. با برادرانش سر ناسازگاری خواهد گذاشت. خب این همه گرفتاری رو که واسه ما گفتی شمردی، یک کنار آرامش خانوادگی هم که نداریم، با برادر و خواهرش هم میخواد دعوا داشته باشه. هشتم مطلب، او بر ضد همه و همه بر ضد او خواهند بود. شما فکر کن یه همچین مشکل و گرفتاری و بدبختی گیر کردی، یکی هم بیاد اینا رو واسط بذاره جلو رود آینه ده بگه اینا رو تو زندگیت داری، نه از لحاظ اجتماعی، نه از لحاظ خانوادگی، نه اجازه داره اسم بچه رو بذاره، هیچی. جای هاجر بودی چیکار می‌کردی؟ آیا میگفتی این صدای خداست؟ نه آقا چه صدایی بود که همش بر ضد من بود. واکنش هاجر رو نگاه کنید تو آیه 8. تمام اینا رو شنید. آیه 8 ببینید که چه واکنشی از خودش نشون. من از حضور خاتون خود گریختم. خب اونجا گفت چی؟ تمام اینا رو گفتی، من گریختم، همه رو گذاشتم زیر پا.
حرفشون که تموم شد، بغل چشمه که دیدارشون تموم شد، فرشته بهش صحبت رو که کرد. هاجر گفت تو خدایی هستی که میبینی، یعنی چیزایی که تو گفتی تو میبینی در زندگی من، اما من به وسیله اون قوت و به وسیله اون حکمتی که تو به زندگی میدی میتونم بقیه این راه رو چنان کنم ادامه بدم. برمیگردم و برگشت اونجا، زندگیشو دوباره شروع کرد اونجا، روبرو شد با تمامی مشکلات، اما به این ایمان داشت که خداوند داره میبینه آینده رو. میدونست که حضور قدوس خداوند زندگی رو در دست داشته. اگر از اراده و خواست خداوند در زندگی آگاه هست، اما مطابق میل خودمون مشکلات، مسائل و گرفتاری ها حل میشه، متاسفانه در حضور قدوس او نایستادیم و صدای خداوند رو با صداهای دیده داشته، صداهای دیگر رو گذاشتیم جلو بود و اون چیزی که خداوند داره بهمون میگه رو گذاشتیم زیر پا. با خداوند باید وقت گذاشت. اگر میخوایم صدای خداوند رو بشنویم، باید بریم در این بیابان و کجا ملاقاتش کنیم، اهل چاق ملاقاتش کنیم. اگر گوش کردی به صدای خداوند، هرچند تمامی مشکلات رو ریخت جلو و این خواهد بود، اینجوری خواهد شد در آینده، اگر به اون اطمینان داشتی، اگر شک در دلت نبود و گفتی که خداوند تو میبینی، تو خدایی هستی که میبینی، اون موقع است که زندگی دلم میشه. خداوندی که زنده است موانع رو میبینه، از بیابان عبور خواهد داد، مانند اون کوزه با ما بازی خواهد کرد، ما رو شکل خواهد داد تا اون چیزی بشیم که خودش برامون از روز اول در نظر میگیره. دری تازه به اون باز خواهد شد، امیدی تازه، دیدی تازه به من و شما عطا خواهد شد، چون امیدی داریم که امید زنده هستش. دیدن خداوند زندگی من و شما رو لبریز خواهد کرد، نه دیدن مشکلات. دعایی داشته باشید. خداوندا، پدر عزیز، من صنعت دست تو هستم خداوندا، اما اقرار میکنم که آن چیزی که تو میخواستی اجازه ندادم خداوندا بسازی از من، به خاطر اون ناخالصی هایی که در خودم نگه داشتم. از تو میتونم آقای پدر مستقامی کارهای دست خودت رو ترک نکنی. برای پدر من در مرکز عملکرد دستهای توانا و قدوس خودت قرار بده تا مانند گل نرمی در دستهای تو شکل بگیرم و به اون شکلی در بیاد که مد نظر تو هست تا بتونی از من استفاده کنم. ایمان دارم خداوند را که تو از من استفاده کنی کرد. هدایت به قرآن سو این مسیح عزیز این پدر آسمانی در زندگی می‌طلبم، حکمت از آن خود تا بدونم با چیزی که برای من در نظر گرفتی از روز از خداوند در زندگی به کار ببرم و باعث جمعیت بودم باشم. ممنون که تمام اینها را در نام مسیح عزیز طلب کنیم تا با این دریافت کنیم. ممنون. خداوند برکتتون بده. امید خداوند تا هفته آینده خداوند خواست و در این دنیا زندگی به من و شما داد، بقیه مطلب ممنون دنیا خواهیم کرد.